اگه شما هم خیلی اوقات به اشتباهایی که در گذشته توی فرزند پروری داشتید فکر میکنید و یا ذهنتون خیلی درگیره و نگران آینده بچه ها هست، این ویدیو رو ببینید. من میخوام توی این ویدیو 5 عاملی که روی کیفیت رابطه والد فرزندی اثر میذاره و سلامت روان این رابطه رو تحت تاثیر قرار میده رو بررسی بکنم. اگه توی خونه کودک و نوجوان دارید حتما این ویدیو رو با من همراه باشید. سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوام در مورد خودمون پدر مادر رو صحبت کنیم. مسیر فرزند پروری، تربیت فرزندان مسیر آسونی نیست. چالش های خودش رو داره، چالش های متعدد خودش رو داره. هر روز با رشد بچه ها از کودکی به نوجوانی، از نوجوانی به جوانی، مسائل خودش رو میطلبه و مشکلات متعددی رو ما در این مسیر داریم. ولی در کنار مشکلاتی که وجود داره، خیلیاشون قابل حله، خیلیاشون قابل درمانه و بعضیاشون واقعا وجود داره و ما فقط باید تحمل بکنیم و با اونها کنار بیایم. یک مشکلاتی رو زائده ذهن ما هستش، تفکرات اشتباه ما به این مسیر اضافه میکنه. یعنی اینکه مسیری که خودش هموار و آسون نیست رو ما سخت‌تر میکنیم با این طرز تفکر و این نگاهمون به فرزند پروری. من میخوام 5 تا عامل رو بگم خدمتتون که این 5 تا به تجربه متوجه شدم بسیار اذیت کننده هست برای ما پدر مادران. اولین و مهمترینش افسوس اشتباهاتمون تو گذشته هستش. چطوری میتونه افسوس خوردن اشتباهات گذشته امروزمون رو خراب بکنه و فرزند پروری ما رو تحت تاثیر قرار بده؟ 3-4 تا علامت داره. یکی این که ما مدام داریم خودمون رو سرزنش میکنیم به خاطر اشتباهات و تمرکز زیادی روی گذشته و اشتباهاتمون داریم، غافل از این که به اندازه آگاهی اون روزمون رفتار کردیم. اگه دانش و آگاهی امروز رو داشتیم حتما بهتر عمل میکردیم. ناشی از این یک احساس گناهی رو تجربه میکنیم. به خاطر این سرزنش کردن یه احساس گناهی رو داریم. این احساس گناه ترمز ما هست توی حرکت، یعنی نمیذاره امروز رفتار درستی داشته باشیم. و علامت بعدی اینه که بیش از حد گاهی وقتا جبران میکنیم، یعنی مرزهای تربیتی رو از بین میبریم به خاطر اینکه اون سرزنشه و اون احساس گناه رو میزانش رو بیاریم پایین. راهکار چیه؟ اول اینکه بپذیریم همه آدما اشتباه میکنن و اگر آگاهی داشتیم میزان اشتباه ما کمتر بود. تقریبا همه پدر مادرها توی دنیا اشتباهایی دارن، حالا میزان کمتر یا بیشتر. 2 اینکه آگاهی کسب بکنیم. امروز چی کار بکنم؟ امروز که فرزندم نوجوانه یا جوانه چه نیازهایی داره؟ با کسب آگاهی و تمرکزمون روی امروز حتما میزان سرزنش و احساس گناه گذشته میاد پایین. و یادمون باشه که احترام به علاقه بچه باید گذاشته بشه. یعنی کودک ما زمان که ما داریم براش برنامه‌ریزی میکنیم نمیدونیم علاقه‌هاش و استعداداش چیا هستن. ما برای اون برنامه‌ریزی میکنیم و وقتی خودش به سنی میرسه میگه من اینا رو نمیخوام. حالا باعث ناراحتی توی رابطه هم خواهد شد. یادمون باشه ما حامی هستیم نه تعیین کننده برای بچه‌ها. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید ممنون میشم که لایک بکنید. هر ویدیویی که لایک بیشتری بگیره به فارسی زبانهای بیشتری نشون داده میشه. مورد سوم این هست که مقایسه مداوم داریم میکنیم تو ذهنمون بچه‌مون رو با بچه‌های دیگران. این مورد نه تنها رابطمون رو خراب میکنه و حس بدی به بچه‌ها میده، حال بدی برای خودمون ایجاد میکنه. احساس ناامیدی و شکست میکنیم. ناراضی هستیم از روش تربیتمون، از تلاش هایی که کردیم. چون حتما اطراف ما بچه دوستی، فامیلی، کسی وجود داره که از بچه ما موفق تره. تو ارتباط برقرار کردن، تو شاد بودن، تو نمره درسیش، ریاضیش، علومش، موفقیت تحصیلیش، ورزش یا موسیقی. پس ما با مقایسه کردن فقط حال خودمون رو بدتر میکنیم. راهکار چیه؟ پیشرفت فرزندمون رو با خودش مقایسه کنیم. پارسال روانخوانیش، روحانیش خوب نبوده، امسال بهتر شده. ریاضیش ضعیف بوده، باهاش کار کردیم داره بهتر میشه. روابط اجتماعیش ضعیف بوده، خجالتی بوده، داریم روش کار میکنیم و داره بهتر میشه. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو بگم یه مطلب کوچیکی رو میخوام بگم خدمتتون و اونم اینه که طبق آماری که یوتیوب به ما میده حدوداً 50% از کسایی که ویدیو رو میبینن عضو
کانال یوتیوب همراز نیستن. شما میتونید صفحه اصلی کانال برید، کنار لوگوی دکمه هست، با فشار دادن اون میتونید همراه همیشگی ما بشید. کار دیگه ای که باید بکنیم تقویت نقاط قوت بچه‌ها هست و خیلی اهمیتی به نقاط ضعفشون ندیم. همه بچه‌ها یکی دو تا نقطه ضعف دارن و نقاط قوت متعددی. نقاط قوتشون رو پیدا کنیم و روی اونها مانور بدیم. و مورد بعدی اینه که لطفاً فایل مقایسه کردن رو همین الان توی ذهنمون کلاً ببندیم، هم در کلاممون هم در ذهنمون. نتیجه‌ای نخواهد داد. در بیشتر مواقع مقایسه کردن رابطه رو خراب میکنه و نتیجه خوبی نمیگیریم. و اما مورد چهارم، یعنی کدوم یکی دیگه از رفتارهای ما داره حالمون رو توی فرزندپروری خراب میکنه؟ خستگی و فرسودگی هستش. این خستگی و فرسودگی میتونه به خاطر شغلمون باشه، میتونه به خاطر اهمیت بیش از اندازه به تمیزی و نظم و ترتیب توی خونه باشه، میتونه به خاطر فرزندپروری باشه. یعنی انقدر تمرکزمون روی بچه‌ها و بحث‌های تربیتی و کلاس‌های متعدد بچه‌ها و درس و تحصیلشون هست که حواسمون به خودمون نیستش. کیفیت رابطه کاهش پیدا میکنه وقتی که ما خسته ایم، فرسوده هستیم. وقتی کیفیت رابطه کاهش پیدا میکنه حتی ما عصبی و پرخاشگر میشیم. راهکار چیه؟ برنامه داشته باشیم برای خودمون، برای استراحتمون، برای علاقمندیامون برنامه داشته باشیم، برای اینکه آرامش کسب بکنیم، برای اینکه انرژی بگیریم. من همیشه میگم توی مشاورهام به مراجعینم که یادتون باشه اگه فرزند زیر خصوصا 3 سال توی خونه دارید، واقعا یه مادر خسته هستید و باید برای خودتون وقت بذارید. و یکی از پیشنهادام همیشه این هستش که لطفاً کمک بگیرید از همسرتون اگر تایم کاریشون اجازه میده، اگر نه از خانواده اگه نزدیکتون هست، اگر مهاجرت کردید به کشوری از دوستان نزدیکتون، اگر نه هیچ کدوم از اینا ممکن نیست، نیروی کمکی بگیرید. هزینه بکنیم برای اینکه آرامش داشته باشیم و کمتر خسته بشیم. و پنجمین عاملی که میخوایم در موردش تو این ویدیو صحبت بکنیم کمالگرایی هست. ایدئالگرایی یا پرفکشنیستی، یعنی خوب بودن یا متوسط بودن ما رو راضی نمیکنه. باید همه چی عالی و بی‌نقص و پرفکت باشه. پس راضی نیستیم، هیچ وقت راضی نیستیم از خودمون و بچه‌هامون و عملکرد بچه‌هامون راضی نیستیم. معمولاً خیلی ایراد میگیریم چون خیلی توجه به جزئیات و دیتیلز داریم. به چشم ما میاد اون چیزایی که دیگران نمیبینن، ما اونها رو میبینیم، توجه میکنیم و بابتشون کامنت میدیم. و معمولاً اضطراب داریم، هم خودمون هم فرزندان. چه کاری بکنیم؟ راهکار چیه؟ بهترینش اینه که واقع بین باشیم، انتظارات واقع بینانه داشته باشیم. معمولاً والدین کمالگرا از بچه 5 ساله در حد بچه 8-9 ساله توقع دارن و از بچه 10-12 ساله در حد یک بچه 15-16 ساله. خودمون بنویسیم توقعاتمون رو روی کاغذ و ببینیم، بازبینی کنیم افکارمون رو چقدرش واقع بینانه هست. مورد بعدی اینه که اشتباهات رو بپذیریم. معمولاً آدمای ایدئالگرا اشتباه رو نمیپذیرن، نه به خودشون نه به بچه‌هاشون اجازه نمیدن اشتباه بکنن، در صورتی که اشتباه در مسیر یادگیریه. اگر اشتباه نکنیم که یاد نمیگیریم. مورد بعد اینه که یه مدت تلاش بچه رو بیشتر مد نظرمون قرار بدیم، خیلی به نتیجه توجه نکنیم. کم کم بچه‌مون هم از ما یاد میگیره که تلاشش مهم هست، نتیجه خیلی مهم نیستش، چون ایدئالگراها خیلی نتیجه براشون مهمه و اصلا توجه به تلاش نمیکنن. مورد آخرم این هستش که اگر میبینیم که کمالگرایی داره خیلی اذیتمون میکنه و نمیتونیم با تکنیک‌های این چنینی، با ویدیوها یا خوندن کتاب‌هایی درست بکنیم خودمون رو، حتما از مشاور کمک بگیریم. شما که تا انتهای ویدیو همراه من بودید مطمئناً به مطالب مرتبط با فرزندپروری علاقه‌مند هستید. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه رو حتما ببینید. من اونجا در مورد روش‌های تربیتی صحبت کردم. میتونید روش تربیتی خودتون رو بررسی کنید، به خودتون امتیاز بدید، نقاط قوت و ضعف روش تربیتیتون رو پیدا کنید.